زمین حالا بدون هیچ هشدار قبلی زمین فقط برای 1 ثانیه کاملا متوقف می‌شود. نه 1 دقیقه، نه 1 ساعت، فقط 1 ثانیه. اما آیا این توقف کوتاه واقعا بی خطر است؟ برای بررسی علمی این موضوع با ما همراه باشید. همچنین برای دیدن ویدیوهای جذابتر کانال ما را سابسکرایب و زنگوله را بزنید. اول باید بدانید زمین اصلا یک سیاره آرام نیست. زمین در خط استوا با سرعت حدود 1670 کیلومتر بر ساعت در حال چرخش است. ماه، اقیانوس‌ها، هوا، ساختمان‌ها و حتی بدن خودمان همگی با همین سرعت در حال حرکت هستیم. فقط چون این حرکت یک نواخته است آن را حس نمی‌کنیم. حالا فرض کنید زمین ناگهان متوقف می‌شود. طبق قانون اول نیوتن هر چیزی که روی زمین است تمایل دارد به حرکت خود ادامه دهد. انسان‌ها و اجسام. بدن انسان ناگهان با سرعت بیش از 460 متر بر ثانیه به سمت شرق پرتاب می‌شود. این یعنی بیشترین انسان‌ها تعادل خود را از دست می‌دهند. اجسام‌های سنگین حرکت می‌کنند، ساختمان‌ها آسیب جدی می‌بینند. در عمل هیچ موجود زنده‌ای نمی‌تواند چنین شتابی را تحمل کند. هوا و طوفان‌های مرگبار. جو زمین هیچ وقت متوقف نمی‌شود. هوا با همان سرعت قبلی به حرکت خود ادامه می‌دهد و نتیجه آن بادهای با سرعت بیش از 1000 کیلومتر بر ساعت، طوفان‌های قوی‌تر از هر گردباد یا طوفان ثبت شده در تاریخ. این بادها می‌توانند جنگل‌ها را ریشه‌کن کنند، شهرها را صاف کنند، هر چیزی که روی سطح زمین است نابود کنند. آب و اقیانوس‌ها نیز حرکت دارند. وقتی زمین متوقف شود آب همچنان حرکت می‌کند و باعث سونامی‌های با ارتفاع صدها متر ایجاد می‌شود. این امواج قاره‌ها را در خود می‌بلعد، تقریبا تمام شهرهای ساحلی را نابود می‌کند. هسته زمین و زمین لرزه‌ها. لایه‌های داخل زمین هم رفتار یکسانی ندارند. توقف ناگهانی پوسته زمین باعث می‌شود تنش عظیم بین لایه‌ها ایجاد شود. زمین لرزه‌هایی در مقیاس غیر قابل تصور رخ می‌دهد. آتشفشان‌های خاموش دوباره فعال می‌شوند. بعد از 1 ثانیه چی می‌شود؟ حتی اگر بعد از همان 1 ثانیه زمین دوباره شروع به چرخش کند، بیشتر زیرساخت‌ها نابود شدند. اقلیم زمین به هم ریخته، اکوسیستم‌ها فرو پاشیدند. تمدن انسان عملاً پایان یافته است. جمع‌بندی: زمین فقط یک سیاره آرام نیست، یک سیستم عظیم در حال حرکت و بسیار حساس است. توقف حتی 1 ثانیه آن معادل به یک فاجعه جهانی است و این نشان می‌دهد که چرا قوانین فیزیک اجازه چنین توقفی را در دنیای واقعی نمی‌دهند. نظر شما چیست؟ متوقف شدن زمین در 1 ثانیه چه فاجعه‌ای را به وجود می‌آورد؟ در کامنت ها بنویسید.